दिल में आग है ये कैसी لباستو عوض کن و بخواب. دیگه هیچ امیدی به من نداشته باش. मेरे अश्कों को भी रोना نیوشا نمیتونم باهاش صمیمی بشم. ببین اگه تو از اینجا بری راه برای منم باز میشه. متاسفم نمیتونم هیچ کمکی بهت بکنم. دعا کن که هیچ وقت نره. حس میکنم از وقتی که دیدمش همه کمبودای زندگیم تموم شدن. بسم الله بسم الله قربونت برم. به جای اینکه بگیم اونا بیان اینجا میتونیم هوری رو بفرستیم پیششون. تو هم باید خسته باشی. لباستو عوض کن و بخواب. بعدشم دیگه هیچ امیدی به من نداشته باش. آها راستی قبل اینکه بخوابی لامپا رو خاموش کن. خدایا 1000 مرتبه شکرت. خدایا منو تنها نذار. صبونت جمال. شروع کن. نه باشه فعلا ولش کن. خب بعدم بخور. فائزه میگفت که اون هوری
اون همون هوریه که راجبش گفته بودی؟ هم کلاسیت بوده؟ ازدواجتون عاشقانه بوده؟ حالا کجا زندگی میکنه؟ پیش مامان تو؟ بعد مامانت کجا زندگی میکنه؟ تو باغ زردالو. پس زن تو با مادرت تو باغ زردالو زندگی میکنه، تو روستا، مگه نه؟ نه. پیش مامان. پیش مامان زندگی میکنه. اگه خانواده شوهر هوری نزدیک بودن براشون صبحانه می بردیم. به این بهونه هم می دیدیمش. خونه با رفتنش ویرونه شده. آره، اون که هست، ولی دیگه باید تو همین ویرونه زندگی کنیم. هرچه زودترم دیگه باید به این وضعیت عادت کنیم. اینطوری بهتره. پاشو بریم هوریو ببینیم. ولی تا برسیم اونجا ظهر شده شفی و دیگه نمیتونیم رسم آوردن صبحانه رم بهانه بکنیم. میگم بیا یه کاری کنیم. امروز ولش کن، فردا که اومد خودم نگهش میدارم. اونجا خونه منم هست. الان دیگه قبول ندارن. همشون میگن بدون اجازه بدون خبر خانواده دختر اومدن اینجا. من به مردم کاری ندارم. به دخترت که کار داری؟ اگه بعدن بهش متلک انداختن چی؟ شعلا شفیع خواهشم، قبلا یه جور دیگه بود، الان یه جور دیگه است. حالا به بقیه چی بگم جمال؟ برای چی نمیخوام برم دانشگاه؟ گوشه گوشه اونجا خاطرات تو رو داره برام. سلف، کلاس، کتابخونه، حیات. چه جوری با اون فضا رو بروشم؟ تو یه جوری گذاشتی رفتی که حتی نذاشتی من حتی بتونم جای پاهاتو ببینم. جمال چایو بذار اینجا. چای منم بذار. سلام به همگی. سلام عزیزم. سلام. بسم الله بسم الله. قربونت برم. الهی زنده باشی، خوش اومدی. بیا بشین بیا بشین. چی میخوری عزیزم ها؟ حلوای هویج هست، فرنی هست، نون و روغن محلی هم هست. نه مادر جان، فقط یه تخم مرغ. ها؟ پسر کی تخم مرغ میخوره؟ ببین اینو خودم برات پختم. هوری جان تو بخور، بابات خیلی دوست داره دخترم. مادر جان شما به هوری گفتین که پدرش چقدر زنگ زده؟
میگم حالا تازه اومده، بذار یه چیزی بخوره. دخترم صبحانتو خوردی، یه زنگ به خونه بزن باشه؟ مادر جان، میگم راستش من یاد عمو و زنمو که میافتم خیلی دلم میگیره. تنهایی قصه میخورن، شما بهشون زنگ بزنین بگیم بیان اینجا. زنده داشت. به جای اینکه بگیم اونا بیان اینجا، میتونیم هوری رو بفرستیم پیششون. منظورم اینه من که دارم برمیگردم. اگه هوری میخواد بره خونشون بمونه، میتونه بره. تو کجا داری میری؟ خب داداش، من دارم برمیگردم دیگه. هنوز ترم آخرم مونده. یعنی الان باید بری؟ بله داداش، باید درسم بخونم. این درس و دانشگاه رو فعلا ول کن. باید چند روز اینجا بمونی. دیگه چی پسرم؟ مردم چی میگن؟ تازه عروسی که یه روز بود اومده بود و داماد ول کرد و رفت؟ مردمو ول کن. هوری چی میگه؟ ها؟ همینجا بشین. هر موقع وقت امتحانت شد برو امتحانتو بده. ولی آخه مادر جان، اینطوری که نمیشه. اینطوری هم که تو میخوای نمیشه. مامان. پسرم مادر جان درست میگه. جالب نیست اینجوری بری. از این به بعدم هر برنامه‌ای توی زندگی داری با زنت مشورت میکنی. الان دیگه ما نه. این باید بهت اجازه بده. این لباسا رو ببر تو اتاق من. حواستم باشه خرابشون نکنی یه وقت. چشم مادر جان. آره، شالا رو درست بذار. دخترم. شما صدام کردین؟ آره، بیا بگیر بشین پیش من دخترم. ببین میخوام یه صحبت هایی بکنم. این شاهمیر شوهرت از بس بهش رسیدن و لوسش کردن خیلی بد شده. اگه یه موقع گفت میخوام برگردم به هیچ وجه اجازه نده. ولی مادر جان، من چجوری میتونم نگهش دارم آخه؟ اون انقدر دیوونه است که میشه جلوشو گرفت دخترم. نه ببینید، نه گوش کن ببین چی میگم. چیزی که میخوام بهت بگم و همیشه آویزه گوشت کن. ببین دخترم، مردا یه آسمون میخوان که پرواز کنن، ولی باید تناب دور پاشونو محکم توی دست خودت نگه داری. حرف منو میفهمی؟ بله. آفرین، همین خوبه. حالا برو به بابات زنگ بزن دخترم. از صبح خیلی دلشوره داره. باورت نمیشه که چند بار به اینجا زنگ زده. الان زنگ میزنم بهش. آره. دیگه نیازی نیست مادر جان. شفیع، بسم الله. من صبر ندارم. بیا برای پسرم. همین بدون توجه به رسومات پاشیدم برای مادر. بابا. دختر من چطوره؟ شما چطوری بابا؟ عجب، همه توجه و عشقت برای باباته یا میخوای منم ببینی دخترم؟ عزیزم، حالت چطوره؟ شما واقعا خیلی سورپرایز هم کردین. آره؟ سورپرایز هنوز ادامه داره. نیوشا. من نتونستم به رسومات عمل بکنم. این نیوشا و شفیع مجبورم کردن که بیایم.
این حرفا چیه؟ اینجا خونشه، ولی قبل از اون خونه یه فامیل شوهرته، نه؟ نیازی نیست دنبال بهونه بگردی که بیای اینجا. مادر جان درست میگن. شماها برای اینجا اومدن اجازه نیاز ندارین. اینجا خونه خودتونه. خیلی ممنون. حسرت به دل مونده بودم همه خواهر برادرها رو اینجا با هم دیگه ببینم. الان دیگه همه رو دیدی؟ بله دقیقاً، هم برادر خواهرها رو دیدم هم بچه هاشونو. برو شامی رو صدا کن، کجا رفته؟ مادر جان رفته بیرون، یه کار واجب داشت، الان میادش. شما بفرمایید، بشینید، بفرمایید. عجب خانواده باحالی. خیلی جای خوبی افتادی هوری. میدونی چیه؟ همه پدر مادرها همچین خانواده خوبی رو برای دختراشون میخوان. واسه همین عمو نه نگفت. خونه به این خوشگلی، آدمای مهربون و دوست داشتنی، همچین شوهر خوشتیپی. من ترشیده شدم دختر. کاش شاهمیر یه برادر دیگه داشت، میومد منو میگرفت. هوری بگو ببینم چی کارا کردین؟ برو دروغگو. هوری شما کل شبا با هم دیگه بودین. یه رمانتیک بازیایی بوده. نه، هیچ خبری نبود. خب چطوری خبری باشه؟ والا با این قیافه‌ای که تو به خودت گرفتی، اون بیچاره هم کلافه شده. اومد لباسش عوض کرد و خوابید. خب معلومه. تو بهش چراغ سبز نشون ندادی. نمیتونه کل شب منت تو بکشه که. هوری لطفاً از این حال و روز بیا بیرون. تو یه زندگی جدید رو شروع کردی. اون خسته بود. خب باشه، امشب حرفای قشنگ بزن. نیوشا نمیتونم باهاش صمیمی بشم. ولی تو باید صمیمی بشی. فهمیدی؟ هوری زندگی متأهلی رو باید با حواس جمع بچرخونی. بیا حماقتی به اسم جمال رو فراموش کن و صادقانه شریک زندگی تو قبول کن. لطفاً اینطوری به خودت بد نکن. اگه حرفای شما تموم شده من یه چیزی بگم. تموم خاله. هوری این لباسو بپوش و زود حاضر شو، مادر جان گفته. حتما. چه رنگ نازی. مراسم خاصیه خاله. آره امروز کل روستا قراره بیان. هوری رو قراره ببینن. وای خدا، خیلی خوش میگذره. آره خیلی خوش میگذره. زود حاضر شو. بودو زود حاضر شو. نگاش کن خیلی خوشگله. بودو. برای چی اینجا وایستادی؟ ببر داخل، همه منتظرن. آخه کجا مونده این شاهمیر؟ کی میادش؟ مادر جان باش حرف نزدم، گوشیش خاموشه. پسره نادون نمیدونه باید تو خونه بمونه. روز دوم عروسی مهمونا همینطوری میان و میرن. ها بیا بریم پیش مهمونا. باهاش حرفم زدی بگو فورم بیاد. چشم مادر جان. مراسم شروع شده. چشم الان. مادر جون من دیگه برم. معلوم نیست شاهمیر کجا رفته، چسبیده به دوستاش. برو دخترم، وقتی که اومد گوششو میکشم. راستی یه چیز دیگه، شما با هوری و شاهمیر باید تشریف بیارید منزلمون. عمو شما و زنم هم تشریف بیارید. حتما.
میایم انشالله. تو هم حتما بیا. آخه دوست زنداداشمونی. تو هم جز خانواده‌مونی. بله حتما. باشه مادر جون، با اجازه. برو به سلامت، مراقب خودت باش. ببین تو ساکت میوه، شیرینی، چند دست لباس و زیورالات گذاشتن. باشه. شاهمیر که اومد سلام منو بهش برسونی. خودش اومد. کجا رفته بودی نادون؟ سلام علیکم. سلام. مادر جان پیش دوستام بودم. ببخشید. امروز اومده بودن دیدن عروس. همه فامیل و کل روستا اومده بودن. همه سراغ تو گرفتن. بذار بره زنداداش. تو این مواقع دوستا و آشناها از این کارا میکنن. خدا شفات بده بابا. به جای دعوا با داماد نمیخواد که الکی ازش طرفداری کنی. خداحافظ. خداحافظ دخترم، خداحافظ. در پناه خدا. برو بدرقش کن. خب مادر جان به ما اجازه میدین؟ اجازه برای چی؟ بریم خونه دیگه. بازم حتما میاییم اینجا. یعنی اینجا خونه نیست؟ نه اینجا هم خونه است. نیوشا باید بره دانشگاه و اینکه شفیع هم صبح باید بره اداره. آره. بعدم باید کارای مادرزن سلام هوری و شاهمی رو انجام بدم. آره عزیزم باشه، برید کارای مراسمتون رو بکنین. ولی یه چیزی هست. هوری صبح زود میاد، شبم با شاهمیر برمیگرده. من نمیذارم عروسم اونجا بمونه. ولی من میخواستم باشه مادر جان، هر طور شما بفرمایید. باشه برید، زنده باشی. خداحافظ. به سلامت. برید. خداحافظ دخترم، زنده باشی. خداحافظ دخترم. خب دیگه خداحافظ. خداحافظ عزیز دلم. تو از کی میری دانشگاه؟ دانشگاه ول کردم دیگه. آها. برای همین مادر جان نمیذاره منم برم. تو یه کاری کن، دوباره برگرد دانشگاه. چون من نمیخوام مثل احمقا وقتمو هدر بدم. همین الان بهت گفتم که درسمو ول کردم دیگه. ولی من میخوام بخونم. برای اینکه تا اینجا برسم کلی زحمت کشیدم. باشه. پس خودت با مادر جان در این مورد حرف بزن. مشکل همینه. تو این خونه هیچ کس به حرف من گوش نمیده. برای همین گفتم اگه درس تو ادامه بدی میذارمت خونه پدر و مادر تو، بعدش هم خودم برمیگردم. من به خاطر بابام تاریخ میخوندم. الان هم که اومدم اینجا دیگه تاریخ خوندن هیچ فایده ای نداری. خب حالا هم یه رشته دیگه بخون. به نظرم کسی هم نباید درسشو اینطوری نصف نیمه ول کنه. دارم بهت میگم دیگه، من درسمو ول کردم. خب الان به خاطر من بخون. ببین اگه تو از اینجا بری راه برای منم باز میشه. وگرنه همینطوری میشینم اینجا و فقط باهات کلکل میکنم. فقط هم تو رو مسئول عقب افتادنم میدونم. متاسفم. نمیتونم هیچ کمکی بهت بکنم.
حالا به بقیه چی بگم جمال؟ برای چی نمیخوام برم دانشگاه؟ گوشه گوشه اونجا خاطرات تو رو داره برام. سلف، کلاس، کتابخونه، حیات. چجوری با اون فضا رو بروشم؟ تو یه جوری گذاشتی رفتی که حتی نذاشتی من حتی بتونم جای پاهاتو ببینم جمال. خدا رو شکر اومدی. چی شده؟ جمال که حالش خوبه. اون که خوبه ولی حس میکنم خودم دارم خل میشم. مگه چی شده؟ بیا خودت ببین. حاضر شده بود کجا بره. به چه سختی خوابوندمش، بیچاره شدم. اون اسم جایی رو گفت؟ نه، فقط هی بلند می شد و می گفت باید برم. خدا کنه همه چی زود یادش بیاد. ببخشید گلم، میدونم حرف رفتنش که میشه تو خیلی غصت میگیره، ولی همیشه که اینجا نمیمونه. بالاخره یه روزی باید بره. دعا کن که هیچ وقت نره. حس میکنم از وقتی که دیدمش همه کمبودای زندگیم تموم شدن. قصه عشق اولم دیگه قصه نیست. خدا هم چه بازیایی داره ها. یکی خیانت کرد و فرار کرد، بعد یکی دیگر رو عین اون برداشت آورد جلوی تو. فائزه، وقتی جمالو میبینمش خیلی آروم میشم. چشام که همش داشتن توی جمعیت این ور و اون ور دنبالش میگشتن. دیگه هیچ جا رو نمیبینن. ولی به چشمات باید بفهمونی که این منظره موقتیه. هر لحظه ممکنه تغییر کنه. تو که از دل من خبر داری این حرفا رو نزن. شاید اگه خوب بگی خوب اتفاق بیفته برام. اگه برای خودت خوب میخوای، اون داروهایی رو که داری بهش میدی تا حالش خوب شه رو دیگه نده. بذار همینطوری بمونه. اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.